سلام دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به کانال گرین واک. امیدوارم که حال دلتون خوب و پر انرژی و شاداب باشید. امروز در سرین هستیم، در استان اردبیل و میخوایم اول از همه بریم به بازار، ببینیم بازار سرین به چه صورته. بعد از بازار سرین هم میریم به جاده آلوارز و بعد از اون به کلسیژ آلوارز و مکانی که اونجا اسکی میکنن، ولی الان خب پیست اسکی دایر نیست، ولی اون مکان باز هست و میتونیم به اونجا یه سری بزنیم. میگن اونجا خیلی هوا فوق العاده سرده و با من همراه باشین تا انتهای برنامه. خیلی ممنونم. من به دوستان عزیز پیشنهاد میدم که اگر به استان اردبیل اومدین حتما به سرین سر بزنین. جای فوق العاده زیبا و جذاب و دیدنی هست. هوای خیلی خیلی خوبی داره و فوق العاده هم سرد هست اینجا، چون الان میشه بگی که برج 6 که ما اینجا هستیم و هوا وقتی که تاریک میشه رفته خیلی سرد میشه و اصلا نمیشه با تیشرت و لباس تابستونی اینجاها سر کرد و باید حتما لباس گرم داشته باشید. و از سوغات معروف این استان و سرین عسل سبلانه که فوق العاده است عسل اینجا، و محصولات لبنیاتی مثل سرشیر، کره، پنیر اینجا خیلی خوبه. نان فطیر. دوستان عزیز، من پیشنهاد دیگه که دارم براتون اینه که به چشمه‌های آب گرم سرین هم حتما سر بزنین و از مکانهای آب درمانی که در این شهر وجود داره استفاده کنین. فوق‌العاده مفید و جذاب این مراکز که در آخر این برنامه دوتا از مراکز مهمی که در این شهر وجود داره بهتون معرفی میکنم.
Gitti mən bedim. خیلی از مردم ایران سرین را با آبگرم و چشمه‌های آب گرمش میشناسن و به عنوان شهر جوشان لقب گرفته. یکی از بزرگترین مجموعه‌های آب درمانی خاورمیانه مجموعه رویال پارک سرینه که یه هتل 4 ستاره است که داخل این مجموعه سالن‌های ورزشی و هیدروتراپی موجود می باشد. دومین مکانی که میخوام معرفی کنم بدون مجتمع آب درمانی ایرانیان سرینه که همون ابتدای سرین وقتی وارد میشین خیلی بزرگ و با یه تابلوی خیلی بزرگی مشخصه. همینجور که در عکس مشاهده میکنی دارای سرسره‌های آبی و وسایل رفاهی زیادی در این مجموعه هست. خب دوستان، من سعی کردم دو تا از بهترین مجموعه‌های آب گرم سرین رو معرفی کنم، ولی در این مکان بیش از 10 چشمه آب گرم وجود داره که اون مجموعه‌های دیگر هم دست کمی از این دو مجموعه‌ای که معرفی کردم نداره. به اونها هم میتونین سر بزنید و از اونها هم استفاده ببرید و لذت ببرید.